اومدیم شهر ساحلی زوشی. همراه ما باشید بریم ببینیم چی در انتظارمونه. ناقلا نگاه چه کیوته چیه؟ بچه این که بهتون نشون داد قره‌کشی ژاپنیه، خیلی محبوبه برای آدمای مثلا مسن‌تر. اینجوریه که بسته به جایزش مثلا قیمتاش متفاوت. تو این فرهنگی هم یه همچین چیزی وجود داره، تو فرهنگی که میگن باید کار کنی تا مثلا حالا به اون چیزی که میخوای برسی. لاتاریه دیگه. لاتاری قمار نیست که بخوای پولتو به نوعی قماره دیگه. تو داری ماشین رو نگاه. چی بود؟ اولی نمیدونم، اولی فکر کنم تسلا بود. دومی فراری. خب قمار نیست عزیزم، به نظر من شانس امتحان کردنه. هر پولی که تو بدی که پشتش دلیل و منطق موجهی وجود نداشته باشه و انتظار داشته باشه که ازش یه سودی کسب کنی بهش میگن قمار. اصلا زندگی کردن خودش قماره اگر بخوای فلسفی بهش نگاه کنی. ولی بچه از اینجا که شروع شده دیگه کلا وسایل ساحل، صندل، چه خوشگله. هنوز ساحل ما نمیتونیم ببینیم. چه جالب اکثر مغازه‌هاش هم بستن. آره. دلیل خاصی داره؟ کنم چون مثلا زهره بستن. وسایلا و لباسا رو اینجوری گذاشتن اینجا. اینم یه شیرینی فروشیه. خیلی کوچولوه. زنده نیست مثل کاماکورا. اینجا یه استیشن بعد از کاماکوراست و تو قطار که بودیم همه پیاده شدن رفتن کاماکورا. ما موندیم تو قطار اومدیم اینجا. برو بریم آره؟ تو پری. الان درش اینجوری باشه. آخه دره دستی باز میشه؟ داروخونه. اینجا قسمت غذاش. او. این پلامه. رفتم پیدا اینو در بیاریم. کیسه الکیه. ریزا رو بذاریم نه. در بیاریم. ترشی سیر و ترشی تخم بلدرچین. تو ژاپن که میاید وندینگ ماشین از هر نوع محصول و سیگار، حالا سیگار بده، از باتری واقعا از باتری دم خونمون داره. از باتری قدیمی ها گرفته که فکر کنم دیگه الان تو ایران استفاده نمی‌کنن تا دیگه چیز این مدلی. رایج ترینش خب بستنی و نوشیدنی، حالا سرد و گرم و اینا هست. بچه خونه‌های اینجا عجیب غریب بزرگ. ولی مثل بزرگ هست ولی مثل چیز نیست خونه‌های اینجا. مثل کاماکورا و اونورا نیست. کاماکورا اینا خونه‌هاش خیلی قشنگ‌تره. قشنگ لاکچری. اینجا مثل روستاه. قشنگ وایب حومه شهر رو ازش میگیری. آفرین. یادت تو جی تی ای میرفتیم کنار دریا؟ آره. چی نگاهی؟ چه نازشونه. به خاطر احتمالاً یوتیوب میگیریم ها. آره. حالت اینجوری شد که نازش به منظورم خجالت، یعنی مثلا اینجوری کرده دقیقاً قیافه. مثلا خب انگار مثلا خوشش اومد. خیلی خوششون میاد مثلا مخصوصا سن پایین‌ترا، مثلا جوونا. روحام تصور کن خونت اینجا باشه. اوج تابستون ها اینجا اصلا بو نمیده. حالا هر جدی نگاه کن این خونه رو. خیلی بزرگ بوده، قشنگ ویلایی. نگاه کن چه وایبی داره تو چیز بیرونیش. صندلی هم گذاشتن. صندلی هم گذاشته، فکر کنم یه رودم کنارش. آره ویو اتاق خوابش روده. ویو اتاق خوابش تو پرنسس. ولی میدونی بعدیش چیه؟ این مثلا اگر یعنی ساکن باشه یه مقدار احساس میکنم بو میگیره. الان از این ساکنتر. آره ولی الان بو نمیده. اوج گرما اصلا بو نمیده. هر کی داره میره سمت ساحل آدمایی هستن که خودشون اینجا زندگی میکنن. سینما این چی درش گوگلیه. کجا میری؟ تو خونه مردم نرو. من میخوام وایسم دم درش از اون ویدیو بگیرم. باله نه؟ میخوای تو برسی؟ یکم وایسا. نه باشه موتور هوندا و مسیری که میره به حیاط پشتی خونه یه نفر. احساس میکنم کسی که اینجا زندگی میکنن زندگیشون وابسته به ساحلشه. خلوتی اینجا منو یاده چه باله. کیش میندازه. قدیم کیش میرفتی بیرون هیچ کس نبود. تو مسیر که اومدیم خیلی خلوت. خونه ها برهوت طوری ترسناک بود. این شهر ارواح. خب رسیدیم ساحل زوشی. چه بال.
بزرگم نوشته زوشی. چه دریای چیلی داره. دریاش شفاف راهان مثل کاماکورای کدر نیست. حدس میزنید چی شد؟ مایو و شورتک و اینا رو همه رو یادم رفته بیارم. من در واقع یادم رفته براش بیارم. یعنی هر چی آماده که یعنی همه چی بودا. تغذیه رو داریم، ناهار رو داریم، حوله رو داریم، تیپ 2 تا دست لباس داریم. اصل کاری که براش اومدیم امسال رو انقدر ناراحت شد نگار که اصلا ویدیو ول شد. میگه برگردیم، میگه اصلا تمام شد برگردیم. میگم بابا بی خیال، دوبار میریم بیرون، خوش میگذره، همه چی طبق برنامه است، همه چی اوکیه، یه بارم میایم اینجوری شده. حالا یه چی یادمون رفته، دلیل نمیشه که کلا دیگه از گردن بزنیم تمام روزمون رو بگیم آقا سیاه شد تموم شد رفت. بیا حداقل بشینیم کنار آب دریای خیلی فکر کنم امروز آره. خوب بود. اگه براتون سواله که ما کجا نشستیم، این همون زیراندازه نشستیم روش و خیلی باد میاد، همش داشت بلند میشد. کامپای. همین که صدای آدم دریا رو اینا رو میشنوه خودش آرامش بخشه. خیلی جدی دارم میگم. این چیه ورزشیه؟ کایاک نمیدونم بادرانه چیه و خیلی آمین تعداد رو نگاه کن قشنگ چه میدونم هست همه دارن راحت کایاک 20 سواری تا کایاک. میکنن. مردم تو آبن و خیلی هم خلوته، یعنی اصلا مثل کاماکورا نیست که شلوغ باشه. کاماکورا خیلی شلوغ تره ولی خب عوضش اینجا هیچی نداره. آره هیچی نداره. کاماکورا تو ساحلش کلی چیز داشت. اینجا یه جوری پرایوته خصوصی آره. گفتیم ناهارمون حداقل بخوریم، یکم گرسنگیه بهمون کمک کنه که از لحاظ روحی روانی استیبل تر بشیم. بعد بریم به سمت کجا؟ یوکوهاما اگر شد. یوکوهاما. تا حالا نرفتیم. تا حالا نرفتیم. میخوایم بریم ببینیم چه جوریه، فرصت خوبیه. اینم از غذای این سری. نگار ساندویچ کرده. ساندویچ چیه؟ باید نشون بدی. ساندویچ گوشت. حالا میخوام شن نره داخلش، نمیخوام. این آها. روست بیفه. اگه قرار باشه امتحان کنی، دوست داری کایاک امتحان کنی یا پدل بورد؟ اگه قرار باشه امتحان کنم کایاک یعنی اینا یا پدل بورد. پدل بورد. البته اینا به نظر میاد خیلی تندتر میره. تندتر بعد کنترل نگاه این کن داره این میره زیر آب میاد بالا. افتاد. اولین خاطرت از دریا چیه؟ دریا شما. نه خب خاطر لحظه مثلا چه جوری بود، چه حسی بهت داد؟ یه نفر غرق شد. واقعا؟ چه زمین؟ اولین خاطرت چیه؟ یه نفر غرق شد. واقعا اولین خاطره من از دریا همینه. اولین چیزی که یادم میاد این بود که رفته بودیم شمال، یه نفر غرق شد. بعد ما هم شناگر بودیم ولی خب بچه بودیم نمیتونستیم. 10 سالم بود، نمیدونم 9 سالم بود. نمیتونستم برم طرف 20-25 ساله رو، نمیدونم شاید هم بیشتر سنش بود نجات بدم. ولی یادم اومد بالا و برای اولین بار دیدم که یه زنی داره تو ایران به یه مرد غریبه‌ای ماچ میده. آخه یعنی تنفس به دهان به دهان. و شوک شدی. چیز شد ها، طرفم مشخص شد که نتونست. بعضیاشون هم حرفه‌ای انا. ما وسایل رو جمع کردیم، نتونستیم بهتون نشون بدیم چون باد زد دیگه، مجبور شدیم همینجوری وسایل رو سریع جمع کنیم. اومدیم از ساحل بیرون، میخوایم بریم یوکوهاما و عملیاتمون ناموفق بود ولی سعی کردیم باش حال کنیم، باش نجنگیم از اتفاقی که افتاده. من سعی کردم مثبت باشم. آره اول تمرین کنیم که مثبت. آخه داشتم یاشا رو شاخ در می آوردم، آره تبدیل به شیطان می شد. من واقعا دلی سیر کردم از تابستون و گرما. دوست دارم زودتر بریم تو پاییز یکم هوای سرد بشه، ولی نگار اصلا سرما رو دوست نداره. یعنی اینکه زمستون بشه بخوای
صبح زود پاشیم بریم سر کلاس، هوا خنک باشه. خیلی اذیت میشم من آره. تو سرما. شاید تجربه زیاد گرما رو نداشته باشه ولی من تقریبا 2 سال خورده‌ای کیش زندگی میکردم و کیش هم مثلا حالا شرجیه، خیلی هوا گرم اینا، ولی اینجا اصلا یه چی دیگه از شرجیش تو تابستون. امروز آخرین روز گرمه، در همین من اینقدر حسرت خوردم. خب دیگه ما بریم یوکوهاما. بعد رسیدیم یوکوهاما، از تو پیشونی دوربین اینجوری بیار. ما اومدیم ما اومدیم یوکوهاما که رسیدیم اینجوری میذارم اینجا تو دما. ما اومدیم تا من بتونم ادیت بعدم بزنم. باید ویدیو رو ببینم چی جوری شدم. من حالا ادیت میکنم، نگران تو دیگه به من اعتماد اصلا نمیشه دیگه به تو اعتماد کرد. بهش میگم نگار ویدیو رو که بهش گفتم ادیت بزن، میگم نگار ادیت زدی؟ میگه آره. رفتم باشگاه ویدیو رو دارم نگاه میکنم، ای وای ای چرا من هرچی دستمو میارم جلو نمیاد ویدیو. زنگ زدم بهش، قه داره میخنده. قه الان میخوایم تلپورت کنیم یوکوهاما. بیا وایسی سر جات. 3 2 1. خب ما در اومدیم تلپورت کردیم ولی به جای اشتباهی تلپورت کردیم. به جای یوکوهاما اومدیم نزدیک خونه. رسیدیم خونه. داریم میرسیم خونه و اینکه تصمیم گرفتیم نریم کلا یوکوهاما چون نمیدونستیم کجا میخوایم بریم و خیلی هم خستمون شده بود، توی آفتاب بودیم و اینا. خب نه چون از روز قبل براش برنامه ریزی نداشتیم. آره اصلا واقعا نمی‌دونستیم یوکوهاما چی کار کنیم. برای همین دیگه تصمیم گرفتیم بیایم خونه. گفتیم بذار بهتره که بیایم خونه، اون کارهایی که داریم رو انجام بدیم که اینجوری حس این که امروز مثلا از بین رفت یا حالا وقتمون مثلا رفت و اینا از بین بره، که حداقل کار مفیدی کرده باشیم. من برم ورزشمو کنم حداقل. آره منم خیلی وقت ورزش نکردم. چی میگن؟ تهدید و تبدیل به فرصت کنیم، یه چیز مفیدی رو ازش در بیاریم. حالا این مدت هم که خیلی رفتیم طبیعت و معبد و اینا رو دیدیم، مخصوصا از وقتی که تعطیلاتمون شروع شد، اولش که رفتیم طبیعت و اینا رو دیدیم خیلی برام جذاب بود. الان که مثلا یه مقدار گذشته بیشتر دیدیم، تو این مدت همش تو طبیعت بودیم و معبد و این ور و اون ور و اینا، یه مقداری دلم برای شهر و اون وایب نورانی شهر و نورانیش مثلا شینجوکو و این ور و اون ور تنگ شد. همین دوستامون که تو همین ولاگ‌های قبلیمون بود، جنورا، اگر دیده باشید ولاگمون، ازش اتفاقا پرسیدم که جایی که خیلی دوست داری توی توکیو اگر قرار باشه که زندگی کنی کجاست. اگه از من نگار میپرسیدی میگفتیم مثلا بریم کاماکورا و تو ویدیو هم دیدید همش میگیم بریم یه جایی توی حومه شهر که آروم‌تره و سرسبزتره و اینا. خب علاقه هم داریم، ولی وقتی از اون پرسیدم اون برگشت گفت شینجوکو، یعنی شلوغ‌ترین و نئون لایت ترین و مثلا شهری ترین جای توکیو رو دقیقاً نام برد. و وقتی ازش پرسیدم چرا، برگشت گفتش که من چون توی ایتالیا که زندگی میکردم، شهری که من توش بودم یه شهر حالا مانند مثلا روستا مانند بوده، مثلا کل اون شهره یه چیزی در حدود 500 نفر 600 نفر آدم زندگی میکردن توش، که همش هم میگفت یه جورایی انگار خانواده ما بودن. آدم اون چیزی که داره رو هیچ وقت نمیبینه و همیشه دنبال چیزایی که نداره هستش و اینا مثلا داستان ماست. توکیو هم وقتی زندگی میکنی انقدر زندگی شهری میبینی با چشم، خونه بعد از خونه، ساختمون بلند بعد از ساختمون و جمعیت زیاد و مترو و قطار و ماشین و اینجوری که زده میشی. ولی الان بعد 2 ماه که مثلا گذشته کامل احساس میکنه، میخوام بگم قشنگ دیگه زده شدم از حومه شهر و اینا، ولی اون حسه که وای مثلا میمیرم برای این که بخوام از شهر بزنم بیرون اینا از بین رفته، یه مقدار سیرتر شد. تو چجوری؟ منم دوست دارم. من مثلا از زوشی رفتیم هیچی نبود، مثلا سوپری هم به زور پیدا میشد. درست حالا از جلوش مثلا رد شدیم، داروخونه تش سوپری داشت، ولی اونجایی که رفتیم نزدیک ساحل هیچی دیگه نبود. یعنی یه مغازم پیدا نمیشد که تو بخوای مثلا یه جزئی ترین نیازتو رفع کنی. حالا نمیدونم همیشه اینجوریه یا نه، ولی مثلا امروز که ما رفتیم به وضوح مثلا عاجز شدم از این که مثلا تو یه شهر کوچیک باشم مثلا هیچی نداشته باشه و اینا. یه مقدار کلافه کننده بود. یعنی دلم برای توکیو تنگ شد در واقع.
گفتم بیاید سر کوچه آدم همه چی هست. دقیقاً. پیاده میای پایین مثلا هر چی بخوای میتونی بخری. خیلی دوست دارم بدونم که آره سابسکرایبرها کجا بگید زندگی میکنید؟ از کدام شهرها هستن، مثلا از شمالن، چون خیلی کامنت دیدم که از شما مثلا گفتن از شمال. اینا شیراز هم دیدم، حالا چون خیلی تو ویدیوها در مورد شیراز صحبت میکنیم. تهران هم خب مسلما پایتخته، ولی میخوام ببینم کلا بهم بگید که مثلا چه جوریه. اول از همه رابطتون با طبیعت چه جوریه؟ آیا میبینید به صورت حالا هفتگی یا ماهانه اونجایی که زندگی میکنید مثلا دسترسی دارید به طبیعت و اینا یا نه؟ یکم با هم دیگه بیشتر آره خدا رو چه میدونی، شاید خواستیم بیایم ایران، خواستیم بریم طبیعت ایران رو بگردیم. الو فلانی مثلا اسم آیدیاتون رو حفظم و اونایی که خیلی کامنت میذارن حفظم، مثلا به روم بعضی موقع میگم. مثلا بعضی از بچه‌ها هستن که مثلا یهو حالا نمیدونم مشغله میخورن، امتحان دارن. آره. یا مثلا حالا هر دلیلی یه مدت نمیان تو یوتیوب. مثلا آره نبودم این مدت 2 ماه نبودم، اومده مثلا ویدیومون برگشته دیده، بعد من تو ذهنم مونده بود که این کجاست، تو کجایی؟ همش میگفتیم مثلا این دیگه کامنتش مثلا نذاشته طرف آیدی مثلا فلان، مثلا اون کسی که میومد برامون با آیدی فلان کامنت میذاشت دیگه یه مدت ازش خبری نیست کجا انداخته. نگرانم میشیم ما، فکر کن در این حد. بریم دیگه، بریم همراهمون باشید. مادرینگ. چطوره؟ یهو اومدیم تو زارا و من اینا رو برداشتم. نظرتون چیه؟ خیلی قشنگه. با شلوار منم بچه با سته. شلوار منم ببینید. آره. نکته اصلیش اینجاست. اینو پوشیدم، بعد پاییز داره میاد، هوا داره سرد میشه دیگه، میدونی؟ اینم بیاد روش. من دارم میرم شرکت. خانم رئیس. بله شچو. بله. بچه تو ژاپنی هر کی خیلی گنگش بالان بهش میگن شچو. رئیس یعنی. رئیسه. خیلی احترام میذارن. الان نگارم شبیه شچوها شده. به خاطر اینکه خیلی رئیسه. شچو رئیس. خانم رئیس. برای که پام درد نگیره با کش باشه. خانم رئیس. برو یه سیلی بزن به ساب اینجا. خیلی خوبه. ورش دا. واقعا؟ آره. فقط قیمتش هم قبلش بده. سورپرایز خوبه باشه. بریم سر صندوق سورپرایزت کنم. اوکی. تو دیگه اوکی رو دادی دیگه، قیمتش آره. مهم نیست. مهم نیست. ترجیح میدم ولی بدونم. حالا اگه ندونی ترجیح میدم قشنگه نیست؟ خیلی خوشگله. دوستش دارم. وای چه رنگی داره. اینجا اصلش این بود، اصل پشته. وای زمستون شده. ها میتونیم یه کاری کنیم. میتونیم یه کار کنیم، بیخیال خرید برای لباس برای روحان بشیم، برای نگار لباس رو خرید. خیلی قشنگ میشه. برای تصور نشون میشه. میخوای خودمو بسپارم دست تو یه تیپ برام بزنی؟ من واقعا هیچ ایده‌ای نه. من میتونم برام این تیشرته 6000 ین بدم این قهوه‌ای چی؟ برش داری نو؟ با چی بپوشمش؟ با همین گفتم. خب بیا این با این شلواره. یا خدایا خودت رحم کن. من الان یه تیپ براش زدم میخواد بره امتحان کنه. حالا میگه ببین. یه شانس بیشتر نداری؟ من میگم یه شانس نیست، چون من از جلوی چشم برداشتم. اگر میخواستم آقا اجازه ده آزادی میتونی بری اونورم آزادی بگردی. وقت نداریم. تو فعلا همینو برو امتحان کن. یعنی برای خودت داری تا آره. شانس هم میذاری که اگه روم خوب نبود لباسا ضایع نشه. نه اینا خیلی خوبه. نگران نباش. باش من رفتم اتاق برو. به به به. این شد یه چیزی حالا. شبیه شما بگید شبیه چی شده؟ خیلی خوشگل شدی. جلیقه رو در بیار، لباسه رو تکی بپوش. یه زنجیرم بدی دستم تمامه. خیلی تیپ یعنی همین. خیلی تیپا. تیپ یعنی قشنگ همین. نگاه کن. بچه‌های کجا؟ قشنگ بلوزت هم بیار بیرون یه بار. یکم بزن بیرون بلوزتو. رو خودمو که تو آینه دیدم برو عقب. داشتم جیره. برو عقب. مسخرم نکن رو. برو عقب. چرت واسه پرت. یه آینه بده واقعا ببینم خودم آینه اینجا. خیلی خوشگله. خیلی بچه‌ها از یک داده چقدر خوشگله. حالا شاید شلواره رو
عوض کنیم به هم دیگه نیام، ولی شلوار خودش تکی و بلوزه میگم پیرنه خودش تکی خیلی خوشگله. بخریمش یعنی؟ نه حالا میتونی یکم ولی بلوزه و پیرنه به نظرم خیلی قشنگه اگه بخوای تیپش کنی. منم میگم نه حالا فعلا یکم دست نگه داریم، بریم بیایم ببینیم خدا چی میخواد. حالا ما اومدیم توی قسمت لباس بچه‌های زارا. بعد اینجا تو ژاپن یه دونه چیزای باحالی که می‌بینی اینه که مثلا بزرگسالا وای میسن لباسای بچگونه ها رو نگاه میکنن. خب مثلا شاید بگید برای مثلا بچه‌ش اومده خریده، نه میاد میگیره برای خودش. سلیقه ها اون حالت کیوت بچگونه که دوست دارن خیلی تو قسمت لباس بچگونه ها زیادتره، میان تو قسمت بچگونه لباسایی که میخوان و انتخاب میکنن میرن میپوشن و اینا. اتفاقا داشتیم با نگار همینو میگفتیم مثلا فشنشون زیبا، معیارهای زیبایی و معیارهای کیوت بودن و بامزه بودنشون با بقیه دنیا متفاوته، یه جور دیگه ای ان برای خودشون. خب الان داریم میریم برای روحام لباس انتخاب کنیم، میریم طبقه پایین ببینیم چی پیدا میکنیم. فقط فضای اینجا رو قبلش بهتون نشون بدم، اینجا بی‌انصافی قشنگ داد میزنه. نگاه این یه طبقه است کلا، بعد خیلی بزرگه، یعنی این سر تا اون سر قشنگ زنونه. بعد دوباره ما الان بالا اومدیم، خب اون بالا هم که بودیم کلا زنونه بود و فقط این پایینه تو زیر زمین برای آقایون. بعد تازه لباساشون هم با فاصله چیدن برای آقایون، مثلا مثل خانم‌ها پر تا پر نچیدن. یه آقایون مظلومن دیگه، مظلوم واقعا در حقشون اجحاف میشه. خدا کنه یه چی خوب داشت، همه لباساش شد پاییزه. میپسندم، بپوشمش قشنگ میشه. تو هر چی بپوشی بهت میاد، تو گونی هم بپوشی بهت میاد. این رگاله تخفیف خورده رو هم. آره شلواره که همش. خب شاید یه چیزی پیدا کنی، نمیخوای دیگه شلواره؟ الان میبینم این شلواره که الان پامه رو با تخفیف گذاشته نصف قیمت. برای همین نگاش نمیکنم. نه چیز خاصی. اینا قشنگ رنگیه، نگاه کن یه لحظه. هنوز تو نگاه نکردی میگی نه چیز خاصی. این زرده خوشگله. نیست؟ دیدی؟ زرده رو؟ قشنگه. اوه چه چیزی قشنگی داره. بردار. میگم لارج دیگه. آره. من ایکسل که نیستم. بچه‌ها عضله رو ماسا لارج دیگه. درسته. آره. لارج گفتی؟ بیا این نگاه کن چقدر کیوته. نگاه کن. اینا تو بپوشی خیلی به درد من نمیخوره. نگاه کلاه. وای نگاه کن رفته کلاه نارنجی برداشته، کلاه بوقی. از این کفشا هم من ندارم اصلا. داری یه دونه عین همینو. این به من میاد. نمیاد خداییش. آره تو همیشه یه دونه از این قرمز داشتی قدیم همش میپوشیدی. یادمه. بذار ببینم این الان شورشو در برده بودی بچه خدا شاهد رو ها. این پسر تنش کرده. این بهش میاد. بهش میاد. حالا بچه رو تن روحام البته میدونی این میکس استایلش قشنگ بود، چرا چون کلاه گذاشته بود. آره کلاه قرمز بود. حالا من کلاه نارنجو هم برام میذارم. نارنجی نمیادش، فقط قرمز باشه. آخه لارج نداره. میکس مجلسی. لارجشو برداشت مجلسی اینجوری. نامرد لارجشو برداشت. حالا بذار ایکس لارجش فعلا برداشت. میگم اینم بپوش. نه. نگاه این تیپ هم که سر اینه خیلی قشنگه. نه. پاچه از این پاچه چیزا. پاچه گوشه. پاچه گوشه. بگو اسمشو بگو. پاچه چی؟ پاچه گوشه. نه پاچه کلوش بهش میگن. کلوش. پاچه چی؟ کلوش. کلوش؟ کلوش. پاچه کلوش. از این پاچه کلوشا. رام. هرچی میگم میگه هیست. این لارجشو بگی. بیام. چقدر بهت میاد ولی فکر نمی‌کردم این شلوار رو بهت بیام. تو چون جذاب و زیبایی همه چیز بهت میاد. پرده رو بکش دختره دیدنه. واو قشنگه میاد. که پوشیده بودی ال تنت بوده، الان ایکسل. کلا با این سته حال کردم. بزرگا رو بیشتر ترجیح میدم. برادر الویس پریسلی میاد تا بهت میاد. تیشرت رو 100% برده، شلواره هم باید برده. بچه 37 دقیقه است تو اتاق براییم. 37 دقیقه بعد میگن که زنا قرتی هم. آقا را هم من این اتاق رو کوچیکه، هوام گرمه. خب بهونه پشت بهونه. سلام بهونه یه قشنگ زندگی. گفت نمیتونی با
کارت با پرداخت گوشی نه، فقط با کارت. بذار ببینم تو کارتم چقدره. چرا من پول ندارم؟ بله تا دلت بخواد. برو آتیش بزن. برو اینم تا رفتیم جلو شروع کرد بایمون با اون زبان دیگه صحبت کردن که اسمشو نمیارم. آره. فکر کرد مثلا خارجی. آره زبان جهانی. فکر کرد خارجی هستی. منم سریع سویچ کردم رو زبان خودشون. آره حال کرد. سریع آخه میخوان برای اون منم یه جوری با لهجه خودشون گفتم. آره. اصلا یه لحظه احساس کرد مثلا چی بهش میگن دورگه چیزی هم. میخوام کلمات اون زبانه رو استفاده نکنم. تو چیت برات دورگه ها میخوره؟ تو چیت به دورگه؟ من دورگه ژاپنی، ایتالیایی، فرانسوی. من بابام خب ایتالیایی بوده، مامانم هم ایرانی بوده، ولی خب پاسو پیش بذاری مامانت زنگ بیاد میزنه. حواست چی میخوای بگی؟ مامانم هم هر جا بوده، بابام کمتر نبوده. اونجی بودن، تو یه لول بودن. اگه بابام ایتالیایی بوده، مامانم هم اگه ایتالیایی نبوده یه جور نگاه تو بعد الان فقط بگی هر چی قشنگی داری خوشگل داری به مامانت رفته. تنها چیزی که باید بگی اینه. پدر عزیزم من مگه میشه قصی هم داد که میپرسه؟ آره. چه جالب. پرسید قصی میخواین یا یه جا؟ ما گفتیم یه جا. تعجب کردم. خیلی گرون شد. توقع نداشتم. فکر کردم مثلا میشه 10,000. چی؟ این صدای دیده که میده تو ایران صدای آدم موجودی بود. منم ترسیدم. هر موقع اینجا صدا رو میدم میترسم. مبارکه. بچه‌ها اینجا رو نگاه کنید، خرچنگه تکون میخوره. بچه‌ها خرچنگه تکونم میخوره، نگاه کنید. بریم نگار دیره. چه حسی داری؟ این همه پول دادی؟ خیلی پول دارم. خیلی پول داری؟ خیلی پول دادم. مثل عذاب وجدان دارم. بریم. خب ما اومدیم خونه، فقط میخواستم ازتون نظر بپرسم. من اینو گرفتم ولی خب رو هم همه لباسایی که نشون داد و اینجا پرو کرد همه رو خرید، ولی من راجع به این شک دارم. اول از همه که 7,000 ین براش پول دادم ولی احساس میکنم تو پاییز نمیتونم بپوشمش و خیلی بهش شک دارم و 1 ساعت دیگه هم دارم این ولاگ آپلود میکنم و تو فرصت داری که به من بگی من اینو نگه دارم یا نه. اگه قشنگه بگو نگهش دارم، اگه نه واقعا میخوام برم فردا پسش بدم. نظرتو حتما راجع به این برام کامنت کن. اگه تا اینجای ولاگ هم دیدی برام حتما قلب نارنجی بذار، لایک هم یادت نره و اینکه منم پشت دوربینم بچه‌ها، ولی مرسی که تا اینجای ولاگ همراهمون بودید. تا ولاگ بعدی میبینیمتون. ماتانه میبینیمتون.